تنها خط قرمز در کیفیت فناوری هسته‌ای بر حسب فتوای رهبری تولید سلاح می باشد و نه چیز دیگر. و وزیر محترم خارجه و تیم مذاکره کننده صرفاً در این محدوده و فقط در موضوع هسته‌ای و نه چیز دیگر می توانند مذاکره را ادامه دهند. و قدرت‌های غربی نیز بدانند که اگر نسبت به مذاکرات مقدماتی با مسامحه برخورد شد، مذاکرات نهایی محل مسامحه نخواهد بود. پس از سخنان دیروز رئیس جمهور و اعلام اینکه ایران بر سر دستاوردهای علمی و فناوری دانشمندان کشور معامله نمی‌کند، امروز همه نمایندگان مجلس بیانیه‌ای امضا کردند و به وزیر امور خارجه و تیم مذاکره کننده هسته‌ای خاطر نشان کردند. در مذاکرات نباید به هیچ عنوان از فناوری صلح‌آمیز هسته‌ای در همه ابعاد آن کوتاه آمد. رئیس مجلس هم با هشدار به آمریکا گفت ظاهراً غرب میدان بزرگ هسته‌ای را با شعبده‌بازی سیاسی اشتباه گرفته. آقای لاریجانی تاکید کرد مذاکره کنندگان ایرانی نمی توانند از هیچ یک از حقوق هسته‌ای ایران شامل غنی‌سازی در حد کارخانه غنی‌سازی و تحقیق و توسعه آن هم بدون محدودیت صرف نظر کنند. ظاهرا قدرت‌های بزرگ غربی میدان مذاکره هسته‌ای را با شعبده‌بازی سیاسی آقای لاریجانی در سخنان پیش از دستور کار مجلس به مسائل روز جهان از جمله موضوع هسته‌ای و مذاکرات پیشرو با 5 به علاوه 1 اشاره کرد. رئیس مجلس شورای اسلامی با انتقاد از اظهارات اخیر مقامات آمریکایی درباره مذاکرات هسته‌ای به ویژه درباره تعداد سانتریفیوژها و تاسیسات هسته‌ای عراق گفت ظاهرا قدرت‌های بزرگ غربی میدان بزرگ هسته‌ای را با شعبده‌بازی اشتباه گرفتند. مذاکرات هسته‌ای مذاکراتی جدی است تا عیار اتهامات واهی شما روشن شود و ملت ایران ارزشی برای این گونه مانورهای دروغین شما قائل نیست. ملت ایران طی سالهای طولانی مجاهدت و پایداری به چنین دستاورد ملی رسیده است، آن هم در شرایطی که شما قوی ترین مقابله را با اراده ملت از خود نشان دادی. امروز ملت ایران صاحب فناوری صلح‌آمیز هسته‌ای شده است و این امری نیست قابل معامله باشد. آقای لاریجانی در ادامه با تاکید بر اینکه در مذاکرات آینده باید کلیات صیانت از فناوری هسته‌ای مورد توجه قرار گیرد و آنچه مورد چانه‌زنی است فقط کمیت این فناوری است تصدیق کرد. تنها خط قرمز در موضوع هسته‌ای فتوای مقام معظم رهبری در مورد تولید سلاح هسته‌ای است و نه چیز دیگر. وزیر محترم خارجه و تیم مذاکره کننده صرفاً در این محدوده و فقط در موضوع هسته‌ای و نه چیز دیگر میتوانند مذاکره را ادامه دهند. و قدرت‌های غربی نیز بدانند که اگر نسبت به مذاکرات مقدماتی با مسامحه برخورد شد، مذاکرات نهایی محل مسامحه نخواهد بود. مذاکره کنندگان ایرانی نمی توانند از هیچ یک از حقوق هسته ایران شامل غنی‌سازی در حد کارخانه غنی‌سازی و تحقیق و توسعه آن هم بدون هیچ محدودیت صرف نظر نمایند. رئیس مجلس شورای اسلامی خطاب به مسئولان آمریکایی که به روسیه درباره استفاده از ابزار انرژی در بحران اوکراین هشدار دادند نیز گفت واقعا خجالت آور است، تعجب آور است این گروه سیاستباز مکار اینقدر فراموشکار شدند. مگر شما در این سالها از ابزار تحریم نفت و گاز علیه ملت ایران استفاده سیاسی نکردین؟ پس با چه رو و منطقی نسبت به روسیه موعظه می کنید؟ اگر استفاده ابزاری از انرژی در سیاست را تقبیح می کنید که خودتان سالهاست با همین روش مقابل ملت ایران ایستاده اید. آقای لاریجانی سپس با انتقاد از اقدامات تروریستی و تفرقه افکنانه گروه‌های تکفیری و تندرو در عراق، افغانستان، پاکستان و سوریه گفت اقدامات این گروه ها بیشترین بهره را برای سیاست بازان مکار جهانی در بر دارد. نمایندگان مجلس شورای اسلامی هم امروز با صدور بیانیه ای از تیم مذاکره کننده با 5 به علاوه 1 خواست از همه حقوق مسلم ایران در موضوع هسته ای صیانت کند. وزیر محترم خارجه و هیئت مذاکره کننده همراه باید در مذاکرات تمامی حقوق هسته ای ملت ایران بر اساس معاهده NPT شامل غنی سازی،
تحقیق و توسعه و ابعاد مختلف آن و همچنین آب سنگین عراق را صیانت نمایند و با هیچ وعده و وعیدی از این یافته‌های فناوری صلح‌آمیز هسته‌ای عقب نشینی ننمایند، چرا که باید در این زمینه در مقابل نمایندگان ملت پاسخگو باشند.